سلام دوستان، به کانال یوتیوبمون خوش اومدید. این کانال رو درست کردیم تا با هم دیگه غذاها و رسیپی‌های خوشمزه گیاهی رو با شما دوستان عزیز به اشتراک بذاریم. و امروز میخوایم یه پاستای خیلی خوشمزه واسهتون درست کنیم. خب بچه ها، اول از همه نوع پاستاست که باید پهنا داشته باشه و با اسپاگتی فرق میکنه. خیلی ها فکر میکردن که این اسپاگتیه، ولی مزه این پاستای لینگوینی خیلی بهتره. ولی خب اگه نداشتید میتونید از اسپاگتی استفاده کنید، اونم خوب میشه، ولی خودم ترجیح میدم این پاستا باشه. این رسیپی علاوه بر این که خیلی خوشمزه است، خیلی ساده و آسون درست میشه. حتی نیازی به آبکش شدن ماکارونی نیست. واسه همین من این رسیپی رو خیلی دوست دارم. خب الان میخوایم مواد لازم رو نشون بدیم که همونجوری که گفتم پاستای لینگوینی، گوجه، رب گوجه، اسفناج، قارچ و سیر و که برعکس گفتم. اول از همه پیاز رو نیگینی خورد میکنیم به این شکل. راستی بچه ها، یادم رفت بگم توی پاستا یه دونه از مگی سبزیجات هم میذاریم، البته با آب جوش، یه دونه فقط. خب بچه ها، الان میریم سراغ گوجه ها. میتونید نگینی خرد کنید یا اینکه یکم درشتر باشه. و الان قارچ رو خورد میکنیم. حالا قارچ رو دوست دارید کوچیک خورد کنید یا بزرگ، هر جوری که دوست دارید تو غذا باشه میتونید خورد کنید. من خودم دوست دارم یکم از وسط خوردش کنم که کوچیک تر بشه. کلا میتونید تو این پاستا حتی بروکلی بذارید یا به جای اسفناج اگه ندارید میتونید فلفل دلمه‌ای بذارید. میتونید سبزی‌های متنوع بذارید چون هر جوری باشه خوشمزه میشه. اگر هم دوست دارید میتونید سویا هم اضافه کنید. من خودم با سویا دوست دارم کلا، اگه نوع سویا خوب باشه البته. سیر رو میتونید هم رنده کنید هم خورد کنید. خب اینم از مواد لازم که به این شکل خرد کردیم. الان میریم سراغ سرخ کردن پیاز. خب الان کمی روغن میریزیم. بعد از اینکه روغن ریختیم پیازا رو میریزیم. سعی میکنیم که روغن زیاد نباشه، غذا چرب نشه. خب الان میریم سراغ ادویه ها. اول زردچوبه میریزیم، فلفل قرمز، فلفل سیاه، و نمک. چون یه مگی سبزیجات میذاریم سعی میکنم نمک رو کمتر بدم. خب
رنگمون طلایی شد رب گوجه رو اضافه میکنیم. چون ماکارونیمون تقریبا 200 گرمه، 2 قاشق بزرگ رب گوجه میدیم. اگه دوست دارید سسش خیلی بیشتر باشه میتونید بیشتر رب گوجه بدید. الان باید به رب گوجه‌مون دوباره ادویه اضافه کنیم. زردچوبه، و بعد شیرمون رو به رب گوجه اضافه کنیم که طعم خوبی بگیره. بعد از اینکه پیاز و رب گوجه و سیر رو تفت دادیم، آب جوش رو اضافه میکنیم. خب 3 پیمانه آب جوش میدیم تا بتونیم ماکارونی رو بدون اینکه آب کش بشه خوب بپزیم. و همزمان یه دونه مگی سبزیجات میدیم. و الان گوجه و قارچ رو اضافه میکنیم. خب الان ماکارونی رو اضافه میکنیم که همزمان با گوجه و قارچ بپزیم. به اندازه 200 گرم ماکارونی میدیم. بعد از چند ثانیه که ماکارونی نرم شد با بقیه مواد میکسش کنیم. الان به مدت 10 الی 15 دقیقه سرش رو میذاریم که دم بیاد. بعد از 10 دقیقه ماکارونی تقریبا پخته شده. هم میزنیم. کاش میشد شروع رو حس کنیم. در مرحله آخر اسفناجا رو اضافه میکنیم. چون اسفناجا خیلی زود پخته میشه و سرش رو میذاریم که اسفناجا نرم بشه. بعد از 1 دقیقه به این شکل اسفناجامون پخته شده و باید هم بزنیم. پاستای لینگوینی الان آماده سرو. همینجوری سس‌دار باید باشه. بچه‌ها پاستای ساده و خوشمزمون آماده شد.
نوش جان.